در این قسمت از سفرمون به روستای افین در استان خراسان جنوبی میریم. سرزمین یاقوت سرخ. امروز قراره در بزرگترین مزارع زرشک ایران و جهان ببینیم که زرشک به چه روش‌هایی برداشت و خشک میشه. دیشب رسیدیم روستای افین، اومدیم این اقامتگاه زیبا و سنتی توی روستا. اسم اقامتگاه سرای افین هست، اقامتگاه دنج. الان هم داریم میریم توی باغات زرشک تا از برداشت زرشک براتون تصویر بگیریم. به به، چی از این قشنگتر که وقتی در اقامتگاه رو باز میکنی با مزارع زرشک روبرو میشین. با ما همراه باشین که امروز میخوایم ببریمتون به زرشک چینی در مزارع زرشک افین. روستای افین در بخش ذوحان شهرستان زیرکوه و 120 کیلومتری شمال شرقی شهر بیرجند مرکز استان قرار داره. این روستا به پایتخت زرشک ایران معروفه. حدود 280 هکتار باغ زرشک در این روستا وجود داره که یکی از اصلی ترین منابع درآمدی مردم روستای افین هست. علی آقا ما رو همراهی میکنه از بچه‌های افین. بسم الله الرحمن الرحیم. بنده محمد میری هستم، اهل و ساکن روستای افین. این زرشک که شما الان اومدید، این زرشک محصول استراتژیک خراسان جنوبی است، خصوصا همین روستای افین. این زرشک حدود 6 ماه طول میکشه تا به ثمر برسه. اوایل فروردین ماه سبز میشه، بعد تو اردیبهشت شکوفه میده، شکوفه های زرد رنگی. تقریبا دهم از نیمه اردیبهشت باز شکوفه ها میریزه و میوه شروع به ثمر نشستن میکنه تا اول مهر. از اواسط مهر که میشه دیگه ما کشاورزان محصول رو برداشت میکنیم از 15 مهر به بعد ما به دو روش اول سنتی فرش میکنیم و با چوب تکون میدیم میبریم تو خرمن، بعد اونجا چگ میزنیم و مراحل بادکش و بعد میدیم بازار. مرحله دوم با قیچی شاخها را جدا میکنیم، بعد میبریم توی بارگاه های زرشک حدودا تا برج 11 12 4 5 ماه به روش و به چیز خودش خوش میشه. بعد شروع به تکوندن میکنیم، خار رو جدا میکنیم و میوه رو جدا و میدیم به بازار. کیفیتش بهتر اونه که کیفیت اون روش دوم میگیم پفکی. اون روش بله هم بهداشتی تره، هم کیفیت بهتره، چون از برج 7 که شاخه ها رو ما میذاریم روی بارگاه، روی داربست درست میکنیم، خودش به شکل خودش خوش میشه و بعد کیفیتش بهتره. اون میشه پفکی. روش بلند که سنتیه که با فرش و خرمن و اینا داریم ما جمع آوری میکنیم. آبیاری درخت‌ها به چه شکله؟ از کجا تأمین میشه آبش؟ آبیاری 2-3 تا قنات هست، رودخونه است و خشکسالی ها کان تاثیر گذاشته که آب کمتر شده، ولی خب تقریبا 45 روز 60 روز بعضی شاید تا 90 روز آب نخوره.
ولی خود زیاد آب بخوره بهتره، ولی خود کم باشه اشکال نداره الان. ولی معمولا دیگه 45 روز تا 60 روز. الان این درختایی که اینجا هست چند سالن حدوداً؟ اینا شاید 100 سال هم باشن. الان اینا دارن میشینن 100 سال؟ اینا 100 نه تقریبا. ها بابا اینا چند سالی ان تقریبا؟ از موقعی که ما یاد میدیم ما خودمون 47 8 سالم هست اینا همینجوری بوده. فکر کنم 70 سال 80 سالشون باشه. 70 80 شاید باشه. اینا بالا اینا فکر کنم 100 بالاه. اینا 100 هم میگن بالاه. دیگه بخوایم ما مثلا با قیچی بزنیم با تو ای زیرش باز بکنیم. زیاد طول میکشه. ولی اینجوری که هست که زودتر میشه. سری جمع بکنه که تو بارونا نیافته، چون بارون بخوره خراب میشه. زرشک رو با قیچی که از شاخه جدا میکنیم، شاخه ای که بدون بار هست برای سال آینده آماده هست دیگه ضربه نمیخوره، درخت هم کمتر ضربه میخوره. ریخت و پاشی که با چوب زدن انجام میشه با قیچی انجام نمیشه، کمتر ریخت و پاش میشه و درست از نظر وقت، صرفه‌جویی وقت با چوب بزنیم صرفه‌جویی بیشتره در وقت، ولی محصولی که جمع میشه با قیچی و شاخه زدن بهتره از چوب زدن. از چوب زدن ولی محصولی که قیچی میکنن معمولا اوایل برج 8 دیگه شروع میکنن واسه بارگاه زرشک. اونایی که بارگاه زرشک دارن میرن روی داربست میرسن و تا برج 12 یا بعد از عید میذارن که زرشک به صورت پفکی خشک بشه. ولی زرشکی که با چوب میزنه به صورت دانه اناری یا معمولی به وارد بازار میشه. زرشک شاخه‌ای دست کشاورز رو بهتر میگیره، از نظر سودآوری برای کشاورز بهتره. هر درخت حدوداً چند کیلو زرشک میده تر؟ بستگی داره به درخت. درختی که پربار باشه ممکنه چیز حدود 50 کیلو 60 کیلو تا 100 کیلو بار تر داشته باشه. چقدر خشک میشه از این بار تر؟ از اون بار خشک معمولا هر 4 کیلو 1 کیلو بار خشکی. واقعا چقدر سخته این برداشت زرشک، خیلی سخته. امسال باغای زرشک کمترین ثمر رو داشتن. الان میبینید خیلی قسمت ها ثمر ندارن، سال دیگه ثمر بیشتری دارن. این درخت‌ها پارسال ثمر داشتن ولی امسال دیگه خیلی کم دارن. یعنی در همین حد چند تا. ای خداوندا دو تا را فریدی، ای خدا یکی ما و یکی روز آفریدی، این خدا یکی لیلی یکی مجنون دلسوز، ای خدا زن و مرد را به هم جور آفریدی. الله جان این وای جباده وای دارد افین، ای خدا نسیم دل گشایی دارد افین. الله جان
این وای شما مردم نمیدانن بدانن ای خدا چه جوانای قشنگی دارد فین الله جان. زرشک‌های چیده شده رو برای خشک شدن به خرمن‌هایی که از قبل آماده کردن میبرن. هر کشاورز 1 ماه قبل از برداشت شروع به ساخت خرمن برای خشک کردن زرشک‌ها میکنه. اینا رو زمینش که اینجوری قبلا اینجوری خراب بوده، مثلا باید گل بشه که درست بشه که زرشکا حساب خوب تمیز جمع جور بشه، جمع کنیم. بعد میام اینجا با آب و گل درست میکنیم و به قول معروف گل میکنیم، به قول ما گل میکنیم و آماده میشه. بعد 2-3 روز خوش بشه بعد زرشکا رو که چیدیم میریزیم اینجا. با مدت تقریبا 1 هفته تا 10 روز طول میکشه که خشک بشه. بعدم با این میگیم، ما میگیم چک بانکی نه، چک اسم چکه که با اینا چی اینجوری میریزیم بالا که برگاشو باد ببره و زرشکا جدا بشه. بعد چند روز که بومونه خوش بشه دیگه جمع میکنیم و ببریم دستگاه سورت، اینا سورتینگ و آماده کارتون میشه. از زرشک در پخت بعضی غذاها مثل زرشک پلو با مرغ و یا برای درست کردن مربا یا ترشی استفاده میشه. آب زرشک و رب زرشک نیز از دیگر فرآورده‌های زرشک است. ما گردوها رو اول میشکنیم، بعد میصابونیم، قشنگ بصابونیم، بعد قروتا رو میریزیم توش. حالا هر مرحله که انجام دادم بعد براتون صحبت میکنم که اینا چجوری باید بشه. این تقار قرود مالی، تقارچه، ما میگیم تقارچه. قروتا میریزیم توش.
اینا اصلا نباید خیس بخوره. اگر خیس بخوره بیمزه میشه. یعنی شما همین الان اینا رو شستین؟ الان که آمدم اینجا آب ریختم که باید این تازه ها که ریختم توش شسته بشه. اینا تازه ای. قدیم روستای ما که بچه بودیم این مادرامون میگفتن که موقعی که قرود میمالین اینقدر باید اینا صدا بکنه که زن همسایه بفهمه. اونقدر قرود خوشمزه میشه. قرود ته شیر مایه میزنه ماس میکنه. ماس رنگ که باز تو تونم میریزین که زده میشه. مسکش رو جدا میگیریم، دوغش رو جدا میگیریم، بعد دوغش رو میریزین تو دیگه چوبدن جوش میدن. تقریبا 1 ساعت 1.5 ساعت طول میکشه تا موقعی که او جوش بخوره. بعدن که جوش خورد لج میشه. باز او لچا رو امروز که جوش دادیم تا فردا صبح باید تو همون دیگ باشه. تو همون دیگ باشه که خوب رنگشو پس بده. بعد فردا صبح میریم روی یک شال تمیز پهن میکنیم. این قروتا رو اونجا درست میکنه ریشال. اینقدر ممالین که نگاه این قروتا روغنی بشه. میبینی؟ الان دستم روغن داره. خیلی خوب. یه مرحله که تمام شد. اینا رو بعد جوش میدیم تا باز غلیظ‌تر بشه. الان 1-2 تا قل بخوره. هم رنگش سیاه‌تر میشه، هم تیره‌تر میشه. قروتی هم آماده شد. اینم وقتی که با نون تیلیت میکنیم اینجوری میشه. خیلی خوشمزه بود. یه قاشقش خالی خوردم، خیلی خوب بود. علیا آقا بیا اینجا. سلام، چطوری علی جان؟ خوبه. یک زیرش کم کنی ها؟ بله. برای کی؟ برای خود ما. شما اشتباه کنید. من گفتم بیا یک طور بینو یک کمی گپ زن نقوش در اینو ببینن چیه میگم. این من نفینی گپ زنه. چه خبر شما؟ خبره نیست. رفتم میمون. میمونو خو نه بیشتر نه یا. اینجا چیز بده ما معطل شما بده. گفت شما که بیاین. ببینید چه خبره. بخم الان شما برین ساعت چند میگردی؟ ما برم نماز شو. بو پس ما چیکار کنه؟ ها؟ بو پس ما چیکار کنه؟ احمر سعی ما آخر مخت شما نه؟ نماز شو. درست نماز شما هشو؟ دیگه خودم باید یه ادوی بده یارو. از ببینید شما که افینیا گویش خاص خودشونو دارن تو منطقه. ما وقتی با هم صحبت کنیم شاید همین روستاهای نزدیکمون متوجه نشن. شاید متوجه نشن ما چی داریم میگیم وقتی افینی غلیظ داریم صحبت میکنیم. جوری اصلا توی جمعایی که هستیم، توی شرای دیگه که هستیم، دور هم میشینیم فقط لهجه خودمون صحبت میکنیم. من مثلا دنبال چیزی میگردم که پیداش کنم، وقتی پیدا میکنم میگم اینا که عدیمه، اینجا نه، یعنی اینجاست پیداش کردم. وقتی که به دیدار کسی میریم، این دوره همی ما میگن آتشونی داشتیم. چی داشتیم؟ آتشونی شب میشینیم میگن آتشونی بده. آتشونی. به حیات چی میگید شما؟ مین سرا میگیم. حیات هم میگیم، مین سرا میگیم. به سفال ما میگیم سخال. از خدمت شما به صندوقچه میگیم مجری. سینی میگیم مجمع. به زشت چی میگید؟ جشت میگیم. جشت میگیم. چیز خوب رو میگیم ناز. سالم رو میگیم دورباخ. میگیم دورباخی یعنی سالمی.
خرابکاری میگیم بدعدی، یعنی ادای به در آوردن، خرابکاری کردن. یا حالا من یه افعالی که ما میگیم، ما به هست میگیم نه نعیه، یعنی هست. همین اگر نیست باشه میشه نه. نه میشه هست، نه میشه نیست. دیگه داریم از این روستای زیبا میریم. امیدوارم که لذت برده باشید از این ویدیو. منتظر ویدیو بعدی هم باشید. یادتون نره که ویدیوها رو لایک کنید، کامنت بذارید و کانال رو اگر سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید که حمایت خیلی خیلی بزرگی از ما میکنید. دمتون گرم.